سلام دوستان، وقتتون بخیر. تو این ویدیو میخوایم بریم با همدیگه بازی‌هایی رو که توی سایت لیچس انجام دادیم تحلیل و بررسی بکنیم. در جریان این بررسی‌ها ایده‌های اساسی شروع بازی رو روش بیشتر وقت می‌ذاریم و صحبت می‌کنیم و همچنین نکات تاکتیکی و استراتژیکی که در جریان بازی پیش اومده، حالا چه شروع بازی، چه وسط بازی، چه آخر بازی، و بیشتر می‌خوایم نشون بدیم چگونه فکر بکنیم تا بتونیم ایده مناسب رو در هر ساختاری برای ادامه بازی کشف کنیم، ایده معقول که بتونه پوزون ما رو بهبود ببخشه و بتونیم بازی رو به سمت خوبی هدایت کنیم. بریم با هم دیگه یک تحلیل بازی جالب رو داشته باشیم. سلام دوستان، همونطور که ملاحظه می‌کنید درجه ما 1916 هست، درجه حریف 1974. با حرکت D4 بازی رو شروع کرد، اسب F6 سوار رو گذاشتن به سمت مرکز، حریف F3 انجام. حرکت عجیبی همونطور که ملاحظه می‌کنید. این حرکت ایرادش اینه که خب اسب J1 دیگه به راحتی نمیتونه از خانه خوب و مناسب F3 گسترش پیدا بکنه، اما مشخصا سفید آمادگی داره که حرکت E4 رو انجام بده تا یک زوج مرکزی بسازه. در واقع حدس زدن حرکت آینده حریف کاری زیاد سختی نیست. من با D5 بازی رو ادامه دادم، خانه E4 رو کنترل کردم که نتونه به راحتی مرکز خودش رو تقویت بکنه. حریف با اسب 3 بازی رو ادامه داد و مشخصا مجددا دوست داره حرکت E4 رو انجام بده. این ساختار حرکت پیاده به D4 و سپس اسب 3 وارد ساختارهای ورسوف میشه، حمله ورسوف یا ریختر ورسوف. در واقع طرح‌های اصلی این گشایش به این صورته که فیل رو سپس از خانه F4 یا J5 گسترش میده. بیشتر J5 میان برای اینکه اسب F6 رو حذف بکنه و بتونه با همونطور که می‌بینید با حرکت E4 زوج مرکزی خوبی رو برای خودش بسازه. و بازیکن سیاه نباید اجازه بده این اتفاق خیلی راحت رخ بده، وگرنه سفید برتری در مرکز رو به دست میاره. من با حرکت فیل F5 تو این صحنه بازی رو ادامه دادم، سوار رو گسترش دادم و مرکز رو تقویت کردم، خانه E4 رو هم کنترل کردم. کامپیوتر خیلی از فیل F5 خوشش نمیاد، یعنی گزینه یکش نیست. پیشنهاد کامپیوتر انجام حرکت C5 هست، بلافاصله به مرکز ضربه بزنه. از این حیث که داره به مرکز ضربه میزنه و زوج مرکزی رو از بین میبره، حرکت عاقلانه است، ولی وارد ساختارهایی میشه که امکانات تاکتیکی جالبی داره برای سفید و خب من شخصا نمیپسندم، قدری برای من سخت هست بازیش. یه ادامه احتمالی رو با هم دیگه ببینیم. مثلا سفید میتونه در ادامه با E4 بازی رو پیش ببره. حالا سیاه اگر بخوام با E6 دفاع بکنیم که خیلی پوستون سیاه در واقع تحت فشار قرار میگیره. اینجا 3 در D4 ادامه منطقی تر و انسانی هستش. وزیر در D4 از 3-6 به وزیر ضربه بزنه، فیل B5 اسب رو آچمز میکنه که تمپ نده با وزیرش. فیل D7 رفع آچمزی، مجددا وزیر در خطر قرار میگیره. فیل در 3-6 اینجا میشه با پیاده B زد، میشه با فیل زد، فقط جهت حالا یک ادامه احتمالی فیل در 3-6 که موقعیت فیل رو هم بهبود ببخشه. سفید به سادگی میتونه با E5 به اسب ضربه بزنه، اسب باید عقب نشین کنه، اسب D7. حالا اینجا فرم های مختلفی هست، میتونه با F4 مرکز خودش رو تقویت بکنه یا حتی فیل F4 گسترش بده با طرح قلعه بزرگ. امکانات خوبی داره. الحق و انصاف سفید بازی ساده‌ای داره، اما یه حرکت جالب دیگه اینجا وجود داره که انسانی هم از E6 یه پیاده رو قربانی میده، پیاده در E6، حالا F4 یا فیل رو در بیاره F4 علاوه حال. این قربانی پیاده فیل F8 رو تا حدی میکشه و همونطوری که می‌بینید وزیر در واقع پیاده J7 رو آچمز کرده. سوار سیاه خیلی فشرده هستن. کامپیوتر سیاه رو ترجیح میده، برتری 5-6 دهم سیاه میدونه. من وقتی به عنوان یک آدم دارم این وضعیت تماشا میکنم، من سفید رو ترجیح میدم. برای همین این که من بگم که کامپیوتر میگه سیاه بهتره، خب بگه، به من چه ربطی داره؟ کامپیوتر بله با سیاه بهتر بازی میکنه، ولی من نمیتونم با سیاه خوب بازی کنم. من با سفید الان راحت تر هستم، سفید رو ترجیح میدم. به همین دلیل کامپیوتر میگه بطری مختصر سیاه، من میگم بطری مختصر سفید. و حواستون باشه شما با کامپیوتر بازی نمی‌کنید، من با یکی مثل خودم بازی می‌کنم، حالا 50 تا 60 تا 100 واید ریتینگ بالاتر یا پایین‌تر، تو رنج خودم دارم بازی می‌کنم. برای همین باید یه وضعیت رو انتخاب کنم که برای من ادامه دادنش راحت باشه. این خیلی آیتم پررنگی که امیدوارم بهش در جریان آنالیزاتون توجه کنید. به همین دلیل من نمیپسندم. برگردیم سراغ بازی. من اینجا حرکت فیل F5 رو انجام دادم که به نظرم حرکت بسیار ساده‌تری و مرکز داره کنترل میشه. جلوی E4 رو تا حدی میگیره. حریف من با حرکت E4 انجام داد. خب قدری مشکوک هست. باز هم از نظر کامپیوتر، از نظر انسانی به نظر من قابل بازیه. حالا من اینجا آگاه هستم که ممکنه J4 ممکنه هیجان انگیزتریه
ایده اینه که فیل رو دور میکنه، بعد J5 میکنه، اسب باید بلند شه مثلا H5 حالا E4 میکنه. دیگه بازیکن سفید پیاده نمیده. اوکی، اگه نخواد پیاده رو بده این معقوله، ولی باز من تو این صحنه ساختار سیاه رو ترجیح میدم به دلیل اینکه پس از پیاده D4 پیاده H4 یه E5 هیجان انگیز و جالب اینجا وجود داره که ساختار سفید رو ضربه وحشتناکی بهش میزنه و حالا به جایی که سفید قربانی بده سیاه داره قربانی پیاده‌ای میده. و خب اگر رد کنه که با فیل B4 گسترش میدیم اسب و آچمز کنه، همونطور که می‌بینید پیاده E4 داره سقوط میکنه، سفید بعد بره تو لاک دفاع فیل J2 اسب D7. واقعا سیاه بهتره، با تر از C5 روی E4 داره کار میکنه. ببینید نیزو که سیاه میتونه قلعه کوچیک بره، میتونه وزیر بیاره E7 و تر قلعه بزرگ رو داشته باشه. هر دو واقعا ساده و قابل بازی هست. اما پس از E5 که انجام میدیم اگر بیاد و پیاده رو بزنه وزیرها رو میتونیم تعویض بکنیم. خب با شاه باید بزنه، همونطور که می‌بینید اگر با اسب بزنه به سادگی پیاده E4 از دست میده و اوضاع سفید واقعا خراب هست، مجبوره با شاه پس بگیره. اسب 6 سوار رو گسترش میدیم، یه پیاده قربانی داریم پسش میگیریم، در ازای شاهش رو خراب کردیم. ساختار پیاده‌ایش هم واقعا مشکلات دارن، در طول ستون نیمه باز ای پیاده و دو پشته هستن. چند حرکت با هم بریم جلو. اسب F3 دفاع، فیل B4 اسب آچمز میکنیم، با ایده یک دوباره داریم پیاده E4 رو میزنیم، فیل D3 دفاع از E4، فیل D3 پیاده در C3. ادامه ساختار پیاده‌ای سفید رو واقعا داریم خراب میکنیم. خیلی اوضاع پیاده هاش واقعا بیریخته. 5 پیاده ایزوله ضعیف داره، قلعه بزرگ. مجددا فیل آچمز میشه، ایده فیل در E4 است که پیاده‌ای که عقب هستیم به راحتی پس بگیریم همراه با حمله. فیل D2 رفع آچمزی که مجددا پیاده E4 رو دفاع بکنه، رخ H E8 و دیگه پیاده E5 فکر نمی کنم دفاع بشه. حالا هدف سیاه کلا پس گرفتن پیاده هم نیست، واقعا فاول کردن سوارات. شما اگه دقت کنید از خوب فیل خوب رخا در سنتون نیمه باز، رخ دی که کاملا باز، چاپ به مکان ام رفته. فقط اسب H5 یک کمی دور افتاده است که بعداً میشه با F6 تعویض کرد توی J5 و خونه F6 رو خالی کرد پس از اینکه پیاده E5 رو بگیریم و سوارمون به راحتی میتونن فعال بشن. امکانات خوبی رو داره. فقط میگم اسب H5 باشه، در حالی که سفید هم رخاش واقعا از بازی خارجن، هم فیلاش یه جوری تو ستون دی هستن، شاش همچنان در ستون دی فیلهاش یه جورایی آچمز تور هستن و واقعا مشکلات زیادی رو سفید باهاش بعد دست و پنجه نرم بکنه. خب برگردیم سراغ ادامه. پس این وضعیت رو حالا کامپیوتر ترجیح میداد توی استارت توی بیس که اینطوری بازی بکنه با J4 J5 که اوکی، ولی باز هم به نظرم سیاه میتونه با اون قربانی جالب E5 بازی فعالی به دست بیاره. علاوه حال حریف ما با E4 سعی کرد روی مرکز کار بکنه و یک پیاده هم داره قربانی میده. من با پیاده زدم، با پیاده پس گرفت، اسب در ایشا پیاده رو خوردیم که زوج مرکزی اینجا وجود نداشته باشه. خیلی مهمه توی استارت حرکاتتون به مرکز ارتباط داشته باشه. حالا چه مهره جلو بیفتین، چه عقب بیفتین، هر چی، چه قربانی بدین، چه حریف بتون، ولی شما باید حرکاتتون به مرکز ارتباط داشته باشه که بازی سیاه به مرکز ربط داره، سفید هم همچین. پس طرفین دارن عاقلانه بازی میکنن. حریف اینجا با حرکت اسب F3 بازی رو ادامه داد. اوکی، قابل بازیه، ولی به نظر من حرکت هیجان انگیزتر تو این ساختار وزیر F3 است. حرکت جالبتری برای فعال بازی کردن. فیل F5 و اسب E4 هر دو زیر ضرب هستن. پشت سر اسب E4 باز پیاده B7 هست. پشت سر فیل هم پیاده F7 که بعدا میتونه با فیل C4 فشارهای خیلی ترسناکی رو بیاره و اینجا پیاده D4 اصلا اهمیتی نداره که سیاه بخواد وزیر در D4 انجام بده، چون فیل F5 داره سقوط میکنه و اوضاع بسیار خطرناک است. بسیار خطرناک است. سیاه واقعا باید دقیق بازی بکنه. دو تا ادامه احتمالی جالب اینجا برای بازیکن سیاه وجود داره. یک اسب در C3 هستش، یکی از لاین ها میتونه اسب در C3 باشه که سوار تعویض بکنه و ممکنه دیگه اسب D6 هستش که اسب عقب نشینی میکنه، همزمان فیل رو دفاع میکنه، پیاده به F رو هم دفاع میکنه، این چیزی رو نده. ولی خب باز موقعیت خود اسب یه جوریه که این فیل F8 بعداً بنده خدا میخواد در بیاد گیر میکنه، گره میخوره. حالا لاین عاقلانه تر اسب در C3. یادمون نره که ما گشایش ها رو در فیلم ها و ویدیوهایی که تحلیل بازی های آنلاینمون هست روش کار میکنیم و الان داریم در واقع همین گشایش ورسوف، ساختار گامبی بلک مارتیمر رو، فرم ها رو با سفید و سیاه داریم خدمتتون توضیح میدیم. از در C3 خب دو تا وضعیت، یا باید C3 رو بزنه یا باید فیل F5 رو بزنه. مشخصا حرکت وزیر در B7 به دلیل فیل E4
شکست میخوره، چون فیل دفاع داره وزیر رو میزنه، همزمان رخ دفاع شده، وزیر به 5 کیش هم وجود نداره، با اسب میخوره، مجبور وزیر رو فراری بده، هر جا بره حالا اسب هم درش و سیاه سوار جلوی دیگه، عملاً برنده است تو مشکلات سفید. خب به همین دلیل یا باید C3 رو بزنه یا F5. حالا اینو با هم ببینیم. در صورت وزیر در F5 به سادگی پیاده E6 حرکت و گسترشی که تمپ هم داریم از وزیر میگیریم. دقت کنید اسب اجازه کیش رو به وزیر نمیده که بتونه با کیش فرار کنه بعدن اسب رو بزنه، مجبور وزیر بره کنار F3 یا هر جای اسب D5. از وارد مرکز میشه everything is okay. حالا اگه بخواد یه وقت 3 4 هم ضربه بزنن غلطه. بگم اینجا دیگه این پیاده B7 اصلا شروع بازی دیگه، پیاده خود تو شروع بازی عاقلانه نیست. ساختار شاه خیلی مهمه و گسترش سیاه میتونه به سادگی با اسب B4 بسیار ترسناک ظاهر بشه. تهدید اسب C2 کیش رخ بسیار ترسناک. سفید اگه بیاد به وزیر C3 هم دفاع بکنه ممکنه جذاب وزیر در D4 کارو تمام میکنه. کامپیوتر برتری 3.5 سیاه میدونه این وضعیت رو. خب میبینید که وزیر در D4 به سادگی با اسب C2 کیش، سپس وزیر رو پس میگیره و بازیکن سیاه 2 پیاده سالم جلوی، گسترشش هم بهتره، سفید از شاه قلم میفته دیگه، عملا کار تمام شده است، برمیگرده به تکنیک بازیکن برای رسیدن پیروزی. خب برگردیم توی استارت. اینجا به جای وزیر در F5 بعد از اسب در C3 بیاد با پیاده C3 رو بزنه که همچنان فیل و B7 زیر ضرب باشن. سیاه به سادگی با E6 ادامه میده، وزیر در B7 اسب D7 ادامه گسترش برای اینکه رخ A8 دفاع بشه. یکی از جالب ترین حرکات سفید فیل B5 از نظر تاکتیکی، چون تهدید داره B7 D7 رو بزنه، پشت سرش رخ A8 ضعیفه، چون اگر با وزیر بزنه رخ از بین میره، اگر هم با شاه بزنه شاه اومده وسط. این لاین هیجان انگیزیه که باید اینو یاد بگیریم. اگه معمولی بازی کنه سفید کاریش نباشه که ما فیل راحت می‌ذاریم D6 کسل رو می‌زنیم، همه چی اوکیه دیگه، سوارا رو فعال می‌کنیم، سیاه بازیشو می‌کنه، متریالی هم برابر، گسترشمون هم خوب و ساختار پیاده سفید هم یه سری مشکلات به حال داره، پیاده A2 پیاده C2 زیر ضرب، اینا سیاه واقعا خوب، ولی فیل B5 حرکت هیجان انگیزی که باید این رو یاد بگیرید که اگه این کارو کرد شوک نشه، بتونید درست بازی کنید. اینجا رخ B8 حرکت عالی بازیکن سیاه هست، رخ وارد ستون نیمه باز میشه، به وزیر رفیق توأمان حمله میکنه و در جواب فیل در D7 کیش با شاه میزنه. یک حرکت فوق العاده، البته اجباری هم است، با وزیر نداشت بزنه رخش میکنه، ولی مسئله اینه که شما بدونید این شاه کاملا سیف. الان سفید هیچ کیش هیچ حمله نداره، نمیتونه وزیر B5 یا وزیر C6 کیش بده. وزیر B5 با رخ میخوره، وزیر C6 هم با شاه میخوره، وزیر D5 کیش هم با پیاده میخوره. عملا کیشی نداره، مجبور وزیر رو فراری بده، مثلا وزیر در A7 و حالا سیاه خودش میتونه آزاردهنده بازی بکنه. حرکت فیل D6 از نظر گسترشی اوکی تایید شده است، اما میتونه اول یک کیش بده. همونطور که ملاحظه میکنید سفید نمیتونه J3 بکنه به دلیل اینکه وزیر E4 کیش و رخ میره روی هوا، کار تمام دیگه. سیاه واقعا برتری برنده رو تو این صحنه به دست میاره. اما پس از وزیر E4 کیش اما سیاه میتونه با حرکت فوق‌العاده وزیر E4 کیش یک حمله عالی رو ایجاد بکنه. تهدید اینه که وزیر وارد خونه E4 بشه. اگر سفید بخواد با J3 جلوی کیشو بگیره، حالا وزیر E4 کیش حمله دو جانبه رخ رو میزنه و خب برتری تعیین کننده برسونه به پیروزی داره بازیکن سیاه. به همین دلیل بعد از وزیر E4 کیش مجبور شاه F1 بکنه. حالا فیل D6 ادامه گسترش، ارتباط رخ برقرار میشه و دیگه رخ مفت نیست، رخ H8 دفاع شده است. بعدن رخ رو هم وارد خونه D8 میکنه، همین رخ H رو شاه میتونه از طریق E7 وارد F8 بشه، به یک پناهگاه نسبی شاه خودش رو میرسونه. البته واقعا سفید قابلیت تهاجم به شاه سیاه رو نداره، خاطر اینکه تمام سواراش خوابن و فعالیت سوارای سفید خیلی بیشتره. رخ H1 بدجوری مرده، شاه F1 اوضاعش بیریخته و معلوم نیست چطور میخواد سواراش رو فعال بکنه. مثلا اگه بخواد اسب F3 بکنه، وزیر E4 به وضوح سیاه بهتره. سیاه یه پیاده عقب، اما همونطور که می‌بینید همین الان پیاده C2 در حال سقوطه، اوضاع شاه خرابه، رخمون پشتگیر کرده. همونطور که گفتم سیاه ولی به راحتی میتونه با رخش رخش وارد به ستون نیمه باز بکنه. شاهش هم در صورتی که خطری براش ایجاد بشه میتونه از خونه E7 بعداً وارد F8 بشه. everything اوکی. ساختار خوبی هستن، حتی کامپیوتر تو تیم سیاه برتری 2 سیاه میده این وضعیت رو، ولی از نظر انسانی هم به نظرم بازی با سیاه بازی ساده‌ای. این از فرم هایی که توی وزیر F3 پیش میاد و بازی تاکتیکی داره، به آخر امکانات جالب و جذابی برای سفید داره. سیاه باید خوب بازی بکنه حرکات رو، وگرنه ساختار و پوزیشنش رو هوا میره.
علی حال بازیکن سفید حرکت اسب F3 رو انجام داد و ما وارد یک ساختار دیگه ای شدیم. بریم با هم ببینیم ادامه بازی به چه صورت بود. من E6 کردم، محکم کردم مهره ها رو. خب داریم گسترش میدیم بلافاصله، چون حریف از نظر گسترشی اوضاع بهتری داره، هر دو تا فیلاش به سرعت میتونن گسترش پیدا بکنن. ما فیل F8 مون یکم بسته بود، حریف پیاده تو مرکز داره، ما هیچ پیاده تو مرکز نداریم. البته اسب E4 اون ضعف نبود پیاده در مرکز رو در عرض داره جبران میکنه، اما یه کمی خود اسب E4 هم لقه، تحت فشار بقا داره، با اسب میزنه، با فیل دفاع میشه، یه کمی لقه، یه فشار دیگه بیاره قابل سقوطه، باید مراقبش باشیم. سفید اینجا آ3 کرد. خب اولین اشتباه انسانی و واقعی، حالا کامپیوتر میگه مشکوک، از نظر من قطعا علامت سوال داره، نه که هیچ ربطی به جریان بازی نداشت، باید گسترش میداد بلافاصله، باید با حرکتی مثل فیل D3 یا فیل C4 گسترش میداد، قلعه کوچیکو میرفت، رخش رو هم وارد ستون نیمه باز F میکرد و از امکانات استفاده میکرد. نمیدونم از فیل B4 اگه ترسید که خیلی احمقانه است، تهش اینه که یه پیاده اونجا میدی دوست عزیز. اصلا شما که توی استارت بازی یه پیاده تو مرکز دادی E4 دیگه واقعا پیاده B2 ارزشی نداره بخوای که ندیش. اگه من قرار 2 تا تیم بدم پیاده B2 رو بگیرم، سفید باید هپی باشه دیگه تو این شرایط. خب بازیکن من با اسب C3 رو زدم، تعویض‌ها رو میپسندم، B در C3 که یکم ساختار پیاده حریف رو هم خراب بکنیم، اسبمونم لق بود. حالا فیل D6 ادامه گسترش و الان من 2 تا سوار گسترش دادم، داره که ایشون یک دونه. داریم جبران میکنیم مشکلاتمون. فیل J5 سوار گسترش داد، از وزیر تمپ بگیره. فیل یه گفتم تمپ که نمیدم، اگه میخوای تعویض کنی تعویض کن، بزن من دوباره با وزیر بزنم. فیل برگشت E3. به نظرم باید میرفت تو خونه F4، حرکت عاقلانه تری بود، ولی خب علیار حریف ما فیل E3 رو بازی کرد. از D7 ایده من اینه، از نظر گسترشی اسب 4 از D7 در آوردم، میخوام وارد F6 و سپس D5 بشم. آینده سواراتون رو نگاه بکنید، اسب باید بره توی مرکز دوستان. من اگه اینجا حرکت اسب C6 رو انجام میدادم، تمام خانه‌هایی که اسبم میخواد بره جلو واقعا بسته شده است و این اسب محدودیه. عملاً قابلیت رسیدن به خانه‌های مرکزی رو نداره، قفل یه جوری گیر کرده. خب اوکی درسته به سمت مرکز و گسترش شد، اوکی که اسب C6 از اسب D7 اندکی بهتر است، اما اسب C6 از اسب D5 خیلی بدتر است. یعنی من اگه اسبم بره تو D5 خب واقعا بهتره و من دارم هدفمند بازی میکنم اسب D7 با ایده که بریم بالاخره توی D5. حریف B5 گسترش اسب آشمز کرد. البته به نظر من عاقلانه نیست، چون نمیتونی آشمزی کار کنی، سیاه هر وقت بخواد C6 داره که مجبور دوباره تمپ بدی. قلعه کوچک اسب F6 اسبش آورد E5 به سمت وارد مرکز کرد و به سمت خونه D7 هم یه نیم نگاهی داره که من اگر اسبمو بلند بکنم میتونه از D7 کنه، یکمی رخ ما رو اذیت بکنه مدافع فیل. به همین دلیل من تو این صحنه حرکت C6 رو انجام دادم، فیلش رو دور کنم، بعد گفتم حرکت از D5 رو انجام میدم. حریف فیل عقب نشینی کرد، از D5 وارد مرکز شدیم، فیل و پیاده C3 هر دو زیر ضرب هستن، فیل D2 برگشت برای دفاع. خب تا اینجا چیزی بود که من دیده بودم، یه پیادم جلو هم گسترش هم دارم اوکی میکنم. البته همچنان سفید ستون نیمه باز داره، ساختار فعالی داره و اگر ما بخوایم دست بکنیم میتونه با ممکنه 3-4 اسب رو قدی دور بکنه، اسب مرکزی رو قدی تضعیف بکنه. همچنین ممکنه وزیر E1 با طرح وزیر G3 وزیرش رو وارد جناح شاه بکنه. خب رخش هم هست، بعدن فیلش میتونه از تو H6 بیاد فشار بیاره. اسبش خیلی خوب به سمت جناح شاه داره شلیک میکنه، همونطوری که میبینید یه ذره قیافش ترسناکه دیگه، یعنی ساختاری که چیدمان مهره‌هاش چیدمان ترسناکی است. اوکی کامپیوتر میگه برتری 2 سیاه، به این دلیل که کامپیوتر تمام دفاع‌ها رو با سیاه میبینه، میگه من تمام حملات سفید رو کنترل میکنم. از نظر انسانی وقتی داری بازی میکنی و امکان سفید رو میبینی واقعا قدری ترسناک هستن. خب من اینجا با خودم فکر کردم و دوست دارم این نحوه تفکر رو یاد بگیریم. وقتی ما برتری مهره‌ای داریم، یکی از مهمترین مسائل اینه که سوارا رو تعویض کنیم. هر چقدر مهره‌های بیشتری تعویض بشن، حمله حریف کمتر میشه، فشار حریف کمتر میشه و ما راحت‌تر میتونیم بازی رو جمع بکنیم. ضمناً اگر زیاد هم بتونیم سوار تعویض بکنیم، به سمت آخر بازی پیش بریم، خب توی آخر بازی اون پیاده میتونه تاثیرگذار باشه. الان واقعا پیاده هیچ اهمیتی نداره، پیاده که من جلو هستم اصلا دیده نمیشه، من پیاده F اضافه دارم اگر درست دقت بکنید. خب واقعا به چه درد میخوره؟ میتونی برونی وزیرش بکنی، هیچ اصلا نمیشه روش حساب کرد، هیچ فایده‌ای نداره. ولی وقتی بریم تو آخر بازی وزیرها تعویض بشن، رخ‌ها تعویض بشن، فیلی اسبی چیزی اینا تعویض بشن، تعداد سوارا کم بشه، بله واقعا اون یه پیاده تعیین کننده خواهد بود. من این موضوع رو، این دانش رو دارم، این آگاهی رو دارم نسبت به این مسئله، به همین دلیل به تعویض سوارها فکر کردم و حرکت فیل J5 رو اینجا پیدا کردم با ایده تعویض چند سوار
که فیله رو حذف بکنم و کم کم برم تو. حرکت خوبیه، تایید شده است، اما بهتر از فیل J5 حرکت C5، حرکت کامپیوتری. این حرکت رو در جریان بادی دیدم، قدری محاسبه کردم، نتونستم به تهش برسم، برای همین ریسک نکردم، بازیش نکردم. حالا آن چیزی که دیده بودم و اشتباهم کجا بود رو با هم ببینیم. من با خودم گفتم سفید 3-4 میکنه، اسب رو باید وردارم، رو احتمالاً B6. حالا من سر بازی به 3-7 و F6 هم بیشتر واقعا فکر میکردم تا B6. میدونم که نداره 3-5 رو بزنه، چون با فیل به راحتی میزنم، ساختار پیادیش خیلی خراب میشه. ندیدم حقیقتا اینقدر واضح که در صورتی که 3-5 رو بزنه حتی من ممکنه وزیر D4 کیش دارم، حمله دو جانبه و اسب E5 سقوط میکنه. البته اونم اسب B6 رو میزنه، ولی به هر حال وزیر D4 کیش یک تاکتیک حمله دو جانبه است. و من با خودم گفتم اینجا سفید به سادگی میتونه با فیل E3 پیاده‌شو دفاع بکنه، مرکزش هم کنترل کرده، داره اذیت میکنه، آروم آروم داره میاد تو، حالا میخواد 3-5 رو بزنه، من باید بزنم، با فیلش پس میگیره و اوضاعش خوبه، همه چی محکمه. فیلش هم اومد تو این قطر رو و خیت و الان پیاده‌اش هم میرونه 3-3، اینم تقویتش میکنه و میخوام چیکار بکنم. اصلا اینجا مرده، جلو نمیره، پیاده 3-4 هم به خوبی دفاع شده. بعد که 3-3 کرد، فیلش تو مرکز تقویت کرد، حالا میتونه وزیر 1 وزیر G3 هم بره. اوه وزیرم روی اینه، فیله هم هست و یه لحظه اسبر رو برمی‌داره و تاکتیک و قیافش ترسناک بود. برای من ترسناک بود، من دیگه نتونستم محاسبه کنم. اما کامپیوتر میگه سیاه بهتر بدن اینکه تاکتیک داره، اینجا تاکتیک شیک هم داره. خب واقعا من اصلا ندیدم. حالا با هم تاکتیک رو ببینیم. اینجا سیاه حرکت فوق‌العاده فیل در 3-2 رو داره، یک حرکت عالی. خب وزیر رو تحت فشار قرار داده، نمیتونه بزنه به وضوح، چون با وزیر D4 رو میزنیم کیش، سوار رو که پس گرفتیم میشه، یه سوارم توی E5 میکشیم. همین الان یه پیاده تازه گرفتیم، نمیتونه بزنه، مجبور وزیر D2 بکنه و حالا باز در ادامه ممکنه زیبای فیل J5 با وزیر دفاع داره، دوباره میخواد وزیر رو منحرف کنه که فیله رو بزنه، باز مجبور وزیر 3-3 جایی بره که فیل خودشو ساپورت کنه، خونه دیگه هم وجود نداره و باز از A4 دوباره ضربه به وزیر زده میشه که وزیر رو دور کنه. دیگه خونه B2 هم نداره، هیچ جایی نداره برای دفاع از فیلش، مجبور 3-2 رو بزنه. ما D4 رو میزنیم کیش، شاه میده کنار، ما اسب میزنیم سوار میگیریم، اینم اسب میزنه سوار رو پس میگیره، اون تاش ما E2 هم میزنیم. خدایی من اصلا ندیدم، اصلا من تو باغ نبودم. خیلی وقتا دوستان کامنت میکنن آقا شما همه چی رو میبینی فلان، خیلی محاسبت قویه. محاسبم خوبه، نمیگم بده، تو سر خودم نمیزنم، ولی اصلا تو این لول نیستم، واقعا انقدر ندیدم، صادقانه دارم بهتون میگم. در جریان بازی حرکات عاقلانه رو میبینم و بازی میکنم، نحوه تفکرم دارم بهتون میگم. اگر یاد بگیریم چطور فکر بکنیم که صرفا حرکات عاقلانه رو انجام بدیم، نه حرکات خارق العاده. من 3000 نیستم، اینو پذیرفتم، در حد خودم و عاقلانه سعی میکنم بازی کنم. اگر شما هم یاد بگیرید توی گرید خودتون و عاقلانه، یعنی اندازه دانشتون بازی بکنید، به نظرم اتفاقات خوبی هم توی بازی ها، هم توی نتایج بازی ها، هم توی رشد شطرنجی براتون رخ میده. حالا به مرور محاسبتون هم قوی کنید، درکتون هم قوی بکنید، دانش شطرنجیتون هم رشد بدید، بعد گرید بازیتون هم میره بالا. قرار نیست باز کنید 1600 تا آخرش 1600 باشه، میشه 1650 1700 1750 1800. ولی خواهش میکنم دقت کنید، 50 تا 50 تا 1600 یهو نمیشه 2200. اصلا از این خبرا نیست که شما مثلا 100 صفحه کتاب بخونی 50 تا بازی بکنی یهو ریتینگ 500 تا بره 600 تا بشه. اصلا از این خبرا نیست دوستان. زمان میبره، طول میکشه تا پیشرفت کنیم. 50 واحد ریتینگ بالا رفتن خودش یک رقم بزرگی هستش. دوستانی که حالا مسابقات ریت شرکت میکنن، تلاش میکنن ریتینگ رو ارتقا بدن، این موضوع رو درک میکنن. خب من ندیدم تو این صحنه حرکت 3-5 و درکم میرسه که 3-5 با طرح باز کردن بازی جالبه، ولی بیشتر اون چیزی که دیدم این بود که سوارهای سفید خیلی فعالترن. اما اندازه درک خودم گفتم من باید سوارا تعویض کنم و فیل J5 دیدم و حرکت خوبی هست. الحق و انصاف این صحنه برتری 1.5 سیاه. خب یکش که به خاطر پیاده است که جلو هستیم و نیمش هم احتمالاً به خاطر اینکه سوار سیاه دارن فعال میشن کم کم. پیاده 3 هم لقه، پیاده آسم حالا ایزوله است، 3-2 هم لقه، امکانات خوبی داره به حال بازیکن سیاه. من واقعا اینجا هپی ام. فیل J5 رو پیدا کردم، احساس کردم بازی رو دارم دستم میگیرم و واقعا همین اتفاق افتاد. خب حریف باید اینجا حرکت رخ به یک میکرد، ادامه گسترش نیروهاش رو میداد، ولی اشتباه کرد. خب اونم آدمه، بالاخره ریتینگ 1974 با یک استاد بزرگ 2600 2700 که بازی نمی‌کنیم دیگه، در حد خودشه. با فیل J5 زد و این تعویض بد، نباید تعویض میکرد. حرکت رخ به یک با ایده سیف کردن پوزیشن عاقلانه‌تر بود و حالا اگر من فیل در D2 میزدم با وزیر میزد، همچنان
خونه 3-3 دفاع شده، این قطر رو گرفته، وزیر من راحت نمیتونه وارد بازی بشه. ممکنه 3-4 هنوز به عنوان یک تهدید نصف و نیمه وجود داره. اگر وارد این ساختمان میشیم 90% من F6 میکردم که اسب E5 رو دور بکنم، حالا اسب D3 هرچی، پیاده به 7 خوب داره میخوره، اینجا B6 میکردم که خونه 3-5 هم حمایت بشه، اسبش دیگه نتونه بیاد تو. این من احتمالاً اینطوری بازی میکردم. راضی بودم پیاده‌ام جلوم، ساختارم محکمیه و دوست دارم محکم بازی بکنم. وقتی پیاده جلوم نباید بازی رو شروع بکنیم. اینطوری بازی پیش میرفت که خوبه، کامپیوترم میگه برتری 1 سیاه، اوکی. دوستان موافق J5 رو زد، در برتری ما افزایش پیدا کرد. وزیر در J5. حالا اوضاع داره خیلی خوب میشه. ما از نظر گسترشی هم 3 سوار در آوردیم، حریف فقط یه دونه اسب در آورده، البته رخش ستون نیمه بازه. فیل ایدا هم گسترش حساب نمیشه دوستان، چون واقعا کار خاصی نمیکنه، نه حمله نه دفاعی. برای همین سیاه از نظر گسترشی اوضاعش بهتره و امکانات خوبی داره. ضمناً خانه‌های سیاه رنگ بازی خیلی ضعیف شده. فیل سیاه رو هیچ کدوم نداریم. پیاده C3 تحت فشار هست و اسب E3 و اسب F4 بسیار ترسناکه، خصوصا اسب E3 که یک حمله چند جانبه است، هم داره وزیر رو میزنه، هم داره رخ F1 رو میزنه، هم داره پیاده C2 رو میزنه. اگه دقت کنید فیلمون هم داره C2 رو میزنه، هم رو J2 کار کرده که داریم با وزیر در J2 هم مات میکنیم. بسیار حرکت اسب E3 حرکت ترسناکه توی این ساختار و سفید ندازه این اتفاق بیفته، ترسید حرکت رخ F3 رو انجام داد. این رو خدمتتون بگم دوستان، زمان بازی ما 10 دقیقه با فیشر 3 ثانیه بود و حواسمون باید به تایم هم باشه. به هر حال من اینجا 3 دقیقه و 56 ثانیه وقت دارم، حدود 4 دقیقه، حریف 5 دقیقه و 30 ثانیه وقت داره حرکت رو خفت سرک انجام داد. حرکت دقیقی نیست چون من باز هم اسب E3 ترسناک رو دارم. اینجا حرکت بهتر وزیر E1 بود که به حال بازم سخت از نظر انسانی به نظر من. حالا ممکنه اسب E3 رو این دفعه میتونه رخ F2 بکنه برای دفاع که تو J2 مات نشه، ولی از اون طرف من با C2 رو دارم میزنم، وزیر رو رخ داره میپره، واقعا یه جوری اصلا آیدونو من نمیدونم. سیاه خیلی خیلی بهتره. کامپیوتر رو باتری 2.5 میده، بازم کامپیوتر سیاه واقعا بهتره، ولی انسانی وزیری که یکم ترسناکه به خاطر اسب E3. حریف اومد حرکت رخ F3 رو انجام داد که خونه E3 رو کنترل بکنه و بتونه با رخ J3 بره، هم برای دفاع هم برای حمله متقابل. بازی هم همینطوری شد، من اسب E3 کردم، وزیر و مات J2 داره همزمان میاد، حریف رخ J3 رو انجام داد. اینجا یک تاکتیک ساده وجود داره، من میتونم وزیرمو با رخ عوض کنم، وزیرمون رو با اسبم عوض کنم و اینجا یک تفاوت جلو میافتم. پیادم که از خط جلو بودم، وضعیت خیلی بود. به همین دلیل من اسب D1 رو زدم، حریف رخ در J5 زد، تازه من یه پیادم تو C3 گرفتم. با توجه به اینکه وزیر از بازی بیرون رفته، من دیگه اصلا عملا نمیترسم، به نظرم everything is okay. میشد اینجا به جای اسب D1 اول وزیر در J3 بزنیم، این هم کاملا قابل بازیه تو این ساختار. بزنیم توی J3، ایشون که ما رو با پیاده زد، بعد اسب D1 بزنیم، ایشون هم میزنه، وزیر رخ هم تعویض میشه. این بازی ساده ای بود. من یک تفاوت جلوم، یه پیادم که از اول گرفته بودیم، واقعا اوکی. حالا در نهایت هم پس از تمام این اتفاقات اگر با رخ D1 رو میزد، فیل در C2 داشتم. البته سفید میتونست با فیل C1 رو پس بگیره که C2 دفاع بشه، ولی به هر حال سیاه خیلی جلوه. وضعیت J3 هم کاملا درسته. از نظر قدرتی کامپیوتر هر دو رو تو یک لول میدونه، اینم بگم که از نظر محاسباتی درست بود. من اسب D1 رو انتخاب کردم، رخ در J5، اسب در C3 و حالا فیل داره میپره. در جریان بازی من به این دلیل انتخاب کردم که گفتم من یک ممکنه F6 هم دارم، احتمالاً یه سوارم اینجا میگیرم، تموم میشه بازی. که البته این امکان پذیر نبود. حریف فیل رو برداشت، من قابلیت F6 رو ندارم. اگر F6 بکنم ایشون میتونه رخ در F5 بسیار زیبا رو بزنه که دیگه کار تمام. من مجبورم با پیاده پس بگیرم، فیل C4 کیش. من اینجا میدیدم که باید شاه چش کنم، اسب F7 کیش میده، باید بزنم، تفاوت رو در واقع پس میدم. برای همین مهره نگرفتم دیگه، رخ به رخ تعویض شد، اسب و فیلم با هم رفتن بیرون. هرچند اینجاست من به عنوان سیاه به جای بعد از فیل C4 کیش اسب D5 داشتم که من ندیدم. من واقعا وقتی که کیش داد میتونستم اسب D5 کنم، برتری سیاه بیشتر بود، تفاوت رو نمیدادم، رخ رو نمیدادم در واقع بهش، به اسبش ندیدم، واقعا ندیدم. و از پوزیشن من راضی بودم. اینجا چیزی که دیدم این بود، گفتم من با فیل D3 رو میزنم، هم اتفاق تو بازی افتاد، ایشون با پیاده یا با اسبش میزنه. گفتم اگر با پیاده بزنه من حالا F6 میکنم، سوار میگیرم. ایشون با اسب زد به درستی، من حالا اسب E2 کیش، اسب در D4، پیاده بعدی رو هم گرفتم. خب 3 پیاده کامل جلو.
در ازای هیچ و واقعا همه چی اوکی. شاه هم امنه، سیفه. البته آخر بازی دری نداره شاه پشت باشه، باید بیاد بیرون، ولی شاهمون هم خیلی به هم باج نمیشونم، شاهش خیلی خدا نیست. به هر حال 3 تا پیاده سالم جلوم، ضعف خاصی هم واقعا ندارم، پوزیشن و موقعیت کاملا برنده است، از نظر انسانی قابل لمسه برای من باهاش اوکی ام. حریف اومد 3-3 کرد، به اسب ضربه زد، اسب F5 دیگه جای محکم میذارم مهره‌مو. من الان 55 ثانیه وقت دارم، حریف همچنان 5 دقیقه وقت داره، پیشر بازی 3 ثانیه است، باید سرعت و دقت رو داشته باشیم. زمانها در بالا و پایین صفحه نمایش داده شده، همونطوری که ملاحظه می‌کنید رنگیشم بکنم اینجا که بیشتر بهش توجه بکنید. این زمانهای بازیه که باید حواستون توی هر حرکت به نظرم بهشون باشه. حریف رخ رو برد وارد خونه G4 کرد، ادامه بازی دیگه فقط تکنیک بود. رخ F8 اسب B4 A5 اسبشو دور کردم چون دیدم اسب هیچ جا نداره، عملاً یک A2 داره اینجا و یک C2. خب C2 که غلطه چون با رخ کیش میدم سوار میگیرم، مجبور بره A2 همونطوری که حریفم این کارو کرد. اسبشو ضعیف کردم، بعد رفتم توی عرض هفتم به شاه هم ضربه زدیم. حریف شاه 1 کرد، حرکت دقیق نبود، خب اوضاع واقعا خرابه، حرف برای گفتن نداریم. دقیق نبودنش به این دلیله که شاهش میمیره تو خط آخر، شاید شاه F3 میومدش بالا، شاهش هنوز در جریان بازی حضور داشت. رخ بعدی رو هم فعال کردیم، رخ A8، رخ رو وارد خونه F4 کرد، میخواد وارد F2 بشه و اجازه نده که ارز به طور کامل در اختیار بازیکن سیاه باشه. کار عاقلانه‌ای بود، واقعا حرکتش درسته. خب اسب E3 و کار تمام دیگه. تاکتیک بسیار جالب پیش اومد، از دو طرف داریم حمله دو جانبه تولید میکنیم، یکی از در F2 کیش خدا نگهدار رخ F4، یکی از C2 کیش خدا نگهدار رخ A1. یکی از رخ ها رو قطعا از دست خواهد داد و خب همینجوریش هم 3 امتیاز عقب بود دیگه، حالا دیگه خیلی بیشتر میشه. حریف رخ F2 کرد، از C2 کیش، شاه مجبور بره کنار. ابتدا رخ ارز 7 رو تعویض کردم، کیش زد و حالا از در A1 بازیکن سفید تسلیم شد که کاملا عاقلانه است. یک رخ کامل و همراه 3 پیاده جلوییم، پوزیشن، موقعیت، وضعیت کاملا برنده است بدون هیچ دردسری. چیزی که تو این بازی رخ داد این بود که ما در محل شروع بازی حریف یک گامبی داد، یک پیاده گرفتیم و بعد از اون خیلی محکم سعی کردیم آروم آروم سوارها رو در بیاریم و در اولین فرصت ها شروع کردیم تعویض سوارها و ساده سازی. اشتباهات حریف، تمپ هایی که داد، حرکت پیاده آس بازی داد با پیاده‌اش، فیلش جلو عقب رفت و خیلی فعال و تاکتیکی و تهاجمی بازی نکرد. این اجازه داد سیاه آرومان بتونه سوارش رو بیاره جلو و اون ضعف گسترشی خودش رو هم پوشش بده. تعویض سوارها به نظر من مهمترین گام بود، یعنی ایده فیل J5 توی این بازی یک حرکت کلیدی بود که بازی سیاه رو به طور کامل راه انداخت. یکی دیگه نوع گسترش سوار اسب B8 رو اگر حضور ذهن داشته باشیم وارد D7 F6 و D5 شد و اسبی که الان تو A1 که بازی رو برد همون اسبی هستش که ما گسترشش دادیم، از B8 شروع کرد و بعد رفت وارد خونه E3 شد، وزیر D1 رو زد، پیاده C3 رو زد، E2 کیش داد، D4 رو زد و اسب واقعا قوقا کرد. اینکه سوارتون رو جایی ببرین که بتونه فعال باشه خیلی اهمیت داره. پس موقعی که داریم مهره رو در میاریم فقط با یک حرکت نگین از 3-6 سوار اومد بیرون، یکم به این فکر بکنید که آیندهش چی میشه، در آینده کجا قرار بگیره و این خودش خیلی آیتم با اهمیتی هست. یه موردی خیلی از دوستان خواستن، گفتن آقا آنالیز بازی هم نشون بده از نظر کامپیوتر تحلیلش چیه، چند درصد سفید بهتره، چند درصد سیاه بهتره. به نظر من واقعا اهمیتی نداره. حالا توی بحث اون ویدئویی که میخوام راجع به انجین و نحوه کاربرد باشه توضیح میدم چه فواید و چه مضراتی داره، ولی خب حالا چون دوستان خواستن بریم با هم این رو هم ببینیم. این هم تحلیل بازی از دیدگاه کامپیوتر. برای حریف میگه 6 تا بی‌دقتی داشته، ایناکوریسی داشته و میستیک و بلاندر عملا وجود نداشته. 89% دقت بازی بوده. ما 2 تا این اکوریسی داشتیم، 96% دقت بازی بوده. این نموداری که میزان برتری رو داره نشون میده، اگر دقت بکنید اوپنینگ شروع بازی، میدل گیم و اند گیم رو داره در واقع نشون میده. اگر دقت کنید از همون استارت آروم آروم سیاه خوب میشه و این برتری لحظه به لحظه داره بیشتر میشه، حجم برتری که بازیکن سیاه داره. و این یعنی ما یک طرح خوب رو داشتیم پیش میرفتیم و البته حریف هم داشت یه مکانیزم اشتباه رو
جلو میرفت که ذره ذره برتری سیاه زیاد شد. اگه ببینید یهویی نیست که یهو یه خط بکشه پایین بگه بازی تموم شد. هیچ میستیک یا بلاندری عملا در بازی وجود نداشته. بازی تو لول خوبی انجام شد. قدری بی‌دقتی‌های ریزی رو بازیکن سفید داشت و ما تونستیم با دقت نسبتا خوبی بازی کنیم. 96% واقعا دقت بالاییه. ولی خب حالا آیدونو مثلا اگر الان دقتمون میزد 90% یعنی چی نمیدونم. مثلا من این درصدها رو خیلی بهش کار نمیگیرم، ولی اون اتفاقاتی که در عمل توی بازی رخ داد به این شکل بود و به این سمت و سو بازیمون پیش رفت. امیدوارم از تماشای این تحلیل بازی جالب لذت برده باشید. تا درود دیگر 200 بدرود.